This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 56. Exercise 56. واژه درست را انتخاب کنید. Choose the right word. چند دقیقه. چند دقیقه. یه چند ساعت. یه چند ساعت. چند تا شاگرد. چند تا شاگرد. چند تومان. چند تومان. چند روز. چند روز. یه چند کیلو انار. یه چند کیلو انار. یه چند تا فنجون. یه چند تا فنجون. یه چند سال. یه چند سال. چند دفعه. چند دفعه. چند ماه. چند ماه. یه چند تا بشقاب. یه چند تا بشقاب. 3 تا گلابی. 3 تا گلابی. چند جفت دستکش. چند جفت دستکش. چند تا سیب. چند تا سیب. 40 تا قلم. 40 تا قلم. چقدر شکر. چقدر شکر. چقدر پول. چقدر پول. از تهران تا کرمان چقدر راه است؟ از تهران تا کرمان چقدر راه است؟ از شیراز تا اصفهان چند کیلومتر است؟ از شیراز تا اصفهان چند کیلومتر است؟ چند تا قاشق و چنگال. چند تا قاشق و چنگال. چقدر آب. چقدر آب. چند تا لیوان آب. چند تا لیوان آب. چند کیلو گوشت. چند کیلو گوشت. قیمت این پالتو چنده؟ قیمت این پالتو چنده؟ برنج کیلویی چند است؟ برنج کیلویی چند است؟